مؤسسه آمریکایی آیپوز میگوید در نظرسنجی تلفنی جدیدش میانگین نمره‌ای که ایرانی‌ها به ریاست جمهوری محمود احمدی نژاد دادند 0.2 کمتر از نمره حسن روحانی بوده. در این نظرسنجی نمره کارنامه 8 ساله آقای احمدی نژاد 13.7 از 20 اعلام شده. افراد ساکن در مناطق روستایی و افراد فاقد تحصیلات دانشگاهی نمره بیشتری به آقای احمدی نژاد دادند. آیپوز میگوید یافته‌های نظرسنجی را میتوان با اطمینان 95% به همه ایرانی‌های بالای 18 سال تعمیم داد. آرش غفوری از مؤسسه نظرسنجی آیپوز با ماست. آقای غفوری، این اصلا خبر خوبی برای دولت آقای روحانی نیست که فکر میکنه تلاش زیادی کرده وضعیت اقتصادی مردم رو تغییر بده ظرف 2 سال گذشته. فکر میکنید که چقدر این آماری که آیپوز بهش رسیده میتونه دقیق باشه؟ اگر از لحاظ علمی بخوام بگم، ما با اطمینان 95% و با سطح خطای 3.6% مثبت و منفی میتونیم بگیم نمره‌ای که برای آقای احمدی نژاد در نظر گرفتیم درسته. این تعریف علمی و آماریش خواهد بود. اما اگه بخوام خیلی کلی‌تر براتون توضیح بدم، نگاه کنید، وقتی ما میگیم یک رئیس جمهوری محبوب هست، یه نمره‌ای داره و این رو مقایسه میکنیم و میخوایم توضیح بدیم برای جامعه، میتونیم بگیم اگر فرضاً میگیم آقای روحانی 49% محبوبیت داره، با اطمینان 95% مطمئن هستیم که محبوبیت آقای روحانی چیزی خواهد بود بین 45% تا 53%. به زبان غیر علمی و خیلی خلاصه ساده تر اگر بخوام این رو توضیح بدم، مثل اینکه شما یک قراری میذارین با یک نفر و میگین من ساعت 10 با شما قرار دارم، 5 دقیقه این برتر یا 5 دقیقه اون برتر، با احتمال بالا هم سر موقع میرسم. ولی وقتی که این تفاوت، یعنی بین نمره‌ای که به آقای روحانی دادن با نمره‌ای که به آقای احمدی نژاد دادن اینقدر کم هست، یه مقدار به نظر میاد ممکن است خطا بالا باشه، اینطور نیست؟ نه، ربطی به خطای بالا بودن نداره. آقای روحانی بر اساس نظرسنجی‌های ما یک نمره گرفتن و همینطور آقای احمدی نژاد، و مردم بر اساس شاخص‌های مشخصی که ما توی نظرسنجی اونم اعلام کردیم، از جمله جنسیت، بحث سن، بحث محل سکونت که منطقه روستایی باشه یا شهری، و بر اساس سن و تحصیلات دانشگاهی، کسایی که تحصیلات دانشگاهی دارن و کسایی که ندارن، اینها رو طبقه بندی کردیم که آمارش هم هست. یه مقدار ممکنه بیشتر راجع به سوال‌هایی که پرسیده شده به ما بیشتر بگید؟ چه جور جواب‌هایی می‌گرفتید؟ راجع به چه جور سوال‌هایی؟ نیا کنین، ما 2 نمونه گزارش جدیدمون 2 نظرسنجی جواب مختلف رو داره. اول اینکه آقای احمدی نژاد نمرش 13.7 هست، نمره میانگین ایشون، و این 0.2% از نمره میانگین آقای روحانی کمتره. در کنار این، کسایی که به آقای احمدی نژاد نمره 0 میدن تقریبا 2 برابر کسایی هستن که به آقای روحانی نمره 0 میدن، حدود 9.5% به 4%. از اون طرف تعداد کسایی که به آقای احمدی نژاد نمره زیر 10 میدن باز هم بالاتر از کسایی هستن که به آقای روحانی نمره زیر 10 میدن، 19% به 13%. اما کسایی که به آقای احمدی نژاد نمره 20 میدن بالاتر از کسایی هستن که به آقای روحانی نمره 20 میدن، 20% به 15%. این نشون میده جامعه یک حالت 2 قطبی برای آقای احمدی نژاد داره، برای آقای روحانی کمتر این اتفاق میفته. نکته بعدی هم در نظرسنجی‌های ما در مورد انتخابات ریاست جمهوری سال 1396 هست و اینکه گزینه مردم برای اینکه کدوم یک از کاندیداها مناسب هستند، کدوم یک از افراد سیاسی مناسب هستند برای انتخابات سال 96، اونها رو بررسی کردیم. حالا غیر از یک سوال باز که گزینه‌هایی مثل به ترتیب آقای روحانی، آقای احمدی نژاد، بعد آقای خاتمی با 11%، آقای هاشمی با 10%، قالیباف، محسن رضایی و همینطور جلیلی و آقای ظریف هستند. یه گزینه هم داریم که اگر فرضاً آقای احمدی نژاد و آقای روحانی 2 به 2 این 2 نفر بخوان در انتخابات 96 با هم رقابت کنن، چطور خواهد بود؟ که اون رو هم 28% آقای روحانی هست و 24% آقای احمدی نژاد. ولی به هر حال در 2 سال آینده ممکن است مسائل جانبی روی رأی و نظر مردم تاثیر بگذاره. فکر میکنید آیا این سوال هم جزو سوالات شما بود که چه چیزهایی برای سوال شوندگان مهمتر هست و چه چیزهایی ممکن است تاثیر بذاره روی رأی اونها؟ در این نظرسنجی نه، ولی خب حتما میشه در نظرسنجی آینده مورد مطرح کرد. اما
دو سه تا نکته است که توی این نظرسنجی، هم توی نمره آقای احمدی نژاد، هم توی مقایسه آقای احمدی نژاد و روحانی و هم توی محبوبیت آقای روحانی که نظرسنجی هفته پیش ما بود کاملا مشخصه. نکته اول اینه که آقای روحانی در میون رأی دهندگان شهری محبوبتر از آقای احمدی نژاد هست که حدود رأی دهندگان شهری هم میدونیم که ما واجدان رأی شهری حدود 40 میلیون نفر در ایران هستند و روستایی 15 میلیون نفر. آقای احمدی نژاد از اون طرف در بیان روستایی ها، یعنی افرادی که در مناطق روستایی زندگی میکنن، محبوب تر از آقای روحانی و این تفاوتش هم از لحاظ آماری توی گزارش ما اثبات شده که معنیدار هست. همینطور در مورد فارغ التحصیلان دانشگاهی، آقای احمدی نژاد در میان افرادی که که فارغ التحصیل دانشگاهی نیستن بیشتر محبوب هست و آقای روحانی از اون طرف در میان افرادی که فارغ التحصیل دانشگاهی هستند. نکته بعدی مهم دیگه‌اش در مورد سن هست. ما 4 گروه سنی رو در نظر گرفتیم و اولا نمره میانگین هر دو نفر رو توی این گروه ها بررسی کردیم و اینکه در انتخابات 1396 رقابتشون چطور خواهد بود. افراد بالای 45 سال به آقای روحانی با احتمال بیشتری رأی میدن و نمره‌ای که به آقای روحانی هم میدن بیشتر از آقای احمدی نژاده. افراد پایین 45 سال اون شدت رو نداره رأیشون با آقای روحانی، حتی در بین افراد بین 30 تا 44 سال مساویه، اما نمره عملکردی که با آقای احمدی نژاد میدن بیشتر از آقای روحانیه. توجهتونم به این نکته جلب میکنم که ما افراد بالای 45 سال حدود 17 میلیون نفر از واجدان شرایط رو همکنون تشکیل میدن و افراد پایین 45 سال که کمتر با آقای روحانی رأی خواهند داد، کسایی هستند که حدود 37 میلیون نفر از مردم جمعیت تشکیل میدن، یعنی نسبتشون 1 به 2.223 است. خیلی متشکرم از توضیحات شما.